سلامتی. سلود. کلا همه هیکلا خوبن مخصوصا این خانم کیک موس نرمه. حالا دیگه نوبت نیکاست. مدفوعه دوست عزیزمون چه منظوریه؟ مدفوع نیست. اومدیم یه قهوه‌ای رو امتحان بکنیم که قبلا یه حیوانی دونه هاشو خورده حذف کرده و ذبح کرده. بعد از 2 روز موندن تو جزایر کوچولو با صفای گیلی با کشتی دوباره برگشتیم اینجا سمت بالی هستیم و میخوایم بریم حسابی بالی رو زیر و رو کنیم و بهتون نشون بدیم. توی این ولاگ معروف ترین قسمت بالی، قسمت مرکزیش اوبود و همچنین شبه جزیره اولوواتو رو بهتون نشون میدیم و بعد از اون توی ولاگ‌های بعدی ادامه میدیم به قسمت‌های شرقی و شمالی بالی و اونجاها رو هم با هم میبینیم. اینجا همه دارن ماهیگیری میکنن. اصلا انگار اسکله ماهیگیرا. رسیدیم به هتلمون توی شبه جزیره اولوواتو به اسم پندهیل. Thank you. اینم Thank you. اینم اتاق ما توی این جدی؟ اوکی. اینجا هم یه تابلوی قشنگی گذاشتن بالای تختمون. حالا اومدیم معبد اولوواتو، رقص آتیش اینجا رو می‌خوایم ببینیم که خیلی معروفه. این معبد توی شبه جزیره اولوواتوه و معروف‌ترین جاذبه اینجاست. همچنین یکی از معروف‌ترین معبدهای کل اندونزیه. اصلا ما اولش قرار نبود بیایم این طرف، گفتیم معبد که دیگه زیاد دیدیم، حالا این یه دونه رو بیخیال. ولی دیگه برنامه‌هامون طوری تغییر کرد که تونستیم اینو هم جا بدیم و خیلی هم تعریف کردن ازش از کسایی که توی راه گیلی و توی خود گیلی دیدیم. اصلا همین دیگه تونستیم اینو هم تو برنامه جا بدیم و حالا اومدیم این شبه جزیره اولوواتو که جنوب جزیره بالی هست رو تجربه کنیم. بعد اول بریم بلیت رقص آتیش رو بخریم. عجب منظره آبی داره اینجا، خیلی قشنگه. برای نمایش رقص آتیش جا بگیره، گفتش میخوام جا خوبا رو زودتر بگیرم. من اومدم این بالا یکم براتون راجع به تاریخ این معبد توضیح بدم. اینجا توی قرن 17 ساخته شده و اکثریت جزیره بالی هندو هن، برخلاف اون جزیره گیلی که امروز صبح ازش برگشتیم که اکثرا مسلمان بودن و سبک هندوشون خب مثل خیلی جای دیگه تلفیق شده با آیین‌های محلی و باورهای محلی و اینجا میشه معماری خاص بالینیز رو توی این معبد دید که چجوری اصولای آیین هندویی ترکیب شده با معماری بالی و توی این معبد به کار برده شده. میگن یکی از کشیشای آیینشون تو همون قرن 17 اومده بوده توی این صخره‌ها برای خودش مدیتیت کنه که یهو اینجا یه سری روح مقدس میبینه و میره به پادشاه اون زمان میگه که بیا اینجا یه دونه معبد بسازیم چون که من بهم الهام شده که اینجا خیلی مقدسه و این میشه که این معبد اولوواتو رو میسازن. معبد اولوواتو به معنای خدای برعکسه. نمیدونم دقیقاً خدای برعکس یعنی چی توی آیینشون، ولی این معنی معبده. همین الان وسط توضیح دادنم یه دونه میمون اومد از این بالا پرید، عینک آفتابیمو دزدید. اینا همین خود
بوده. خانومه اینجا محلیه یه سری میوه بهش داد که عینک منو پس بده. منم یه پولی دادم به خانومه به عنوان انعام. الان یه سرچ کردم فهمیدم چرا بهش میگن معبد خدای برعکس، به خاطر اینکه این کشیشی که تقدس اینجا رو در واقع میگن کشف کرده، این زمانی که مدیتیت میکرده مثل یه خفاش برعکس روی درخت آویزون میشده و در اون حال بوده که یک مرتبه این روح‌های مقدس رو اینجا میبینه و میگه که اینجا تقدس داره. همون شخصیت کلا تو این آیین‌های هندو و بودایی و اینا شخصیت‌های خیلی خفنشون که دیگه توی آیین خیلی بالا میرن و تبدیل میکنن به الهه. تا حالا تو خیلی از ورژن‌های آیینشون همون آدم تقدس پیدا میکنه و میشه مثل یه خداشون. واسه همین به اون شخصیت میگن خدای برعکس، به خاطر اینکه برعکس آویزون میشده به درخت. اینم جایی بوده که روح‌های مقدس رو میدیده. همین میمونای دزدن ها، داره دنبال یکی میگرده که ازش چیز نیز بدزده. عوضی Like if they stand, no, their height would be equal to us. You can upstairs to see the temple and views up there. Never remember to take your views. The monkey can take a... چقدر زیادن این میمونه، آدم همینجوری میترسه یه چیزیشو بدزدن. این دفعه دیگه این میمونه واقعا عینکمو دزدید رفت. همینجوری اینجا داشتم فیلم میگرفتم، تازه با فاصله کلی هم حواسم بود به این میمونا. از اینجا قشنگ پرید روم، عینک رو گرفت و رفت. صندلی رو هم من گرفت. اصلا باورم نمیشد. این همه هم مواظب بودم یعنی الان دیگه این دوربینه رو 2 دستی صفر چسبیدم که نبرن بیش طرفا. نکبتا گم شو بابا با اون قیافه مزخرفت. زیاده. اینجا مثل که میمونا از همون قدیم نقش برجسته‌ای داشتن توی این معبد. نگاه کن مجسمه میمون و کلی میمون دارن عبادت میکنن به این خداه، برن گازش میگیرن. شاید هم دیوشونه، نمیدونم. دمپایی اون بنده خدا رو هم دزدید و رفت کثافت. حالا یارو باید با پای برهنه بره خونه. نگاه همین آقا اینجا دمپاییشو دزدیدن. من خودم تونستم اینو به زور از میمونه پس بگیرم، دیدم کنار خیابون وایساده داره میخورتش. نگاه داغونش کرد، هیچی ازش نمون. الان از یه سری هندی اینجا پرسیدم قضیهش چیه. این میمونا به عنوان محافظان معبد شناخته شدن و به خاطر همین هم تو همه معبداشون هستن و جاهایی که میمون زیاده میرن معبد میسازن تو ارتفاعات. میگن که این میمونا محافظ معبدن و اون یارو بالاییه شیطانشونه که میمونا بهش حمله کردن، دارن سر و صورتش گاز میگیرن. که اینو دزدیده دارن بهش باج میدن که ولش کنه. ویپش هم گرفت داره میکشه. نه بستنیه. عینک خودم همه شدم حداقل اونو ول کنه. بیا. And I wasn't so lucky. Thank you. But I was willing to give it for an exchange, but it wasn't needed. همین الان نمایش رقص آتیششون تموم شد و به هر کدوم از ما هم از اینا دادن موقع ورود که الان پسش میدیم
و گفتیم که بیایم براتون توضیح بدیم که اصلا این قضیه رقص چی بود. این داستان مربوط میشه به یه افسانه قدیمی آیین هندو، مربوط میشده به یه شاهزاده به اسم راما و برادرش به اسم لاکسامانا و همسرش به اسم سینتا و دشمنشون همون دیوه بود که دیدیم اونجا مجسمش همه میمونا داشتن از سر و کلش بالا میرفتن، اون اسمش از راهمانا. و داستان اینه که این راما که شاهزاده برحق بوده یه دسیسه این بیچینه نامادریش که اینا رو از امپراتوری بیرون کنه و اینا وقتی خودشو برادرشو زنش سینتا اخراج شده بودن از قصر، یه شاه پلیدی به اسم راهمانا چشمش میفته به سینتا زن راما و تصمیم میگیره که اینو برای خودش بدزده. داستان از اینجا شروع میشه که تو سکانس اول نشون میده که این سه نفر، همین راما و لاکسامانا و سینتا که سه تاشون هم زن داره نقششون رو بازی میکنه، سه تا زن میبینین توی نمایش ولی دوتاشون در واقع مردن، شاهزاده‌ان و یکیشون سینتا زن راماه. شاه پلید نقشه میکشه که اینو بدزده. تو سکانس اول یه آهوی طلایی میاد و باعث میشه که این سه نفر رو از هم جدا کنه و اون دختره سینتا تک میفته. تو سکانس دوم نشون میده که آدم بده راوانا میاد که سعی کنه مخ سینتا رو بزنه، سینتا جوابش میکنه ولی یارو میره بیرون به شکل یه پیرمرد میاد تو، میگه که من تشنم آب میخوام و اینا، دختره رو گول میزنه و به بهونه اینکه آب میخوام و اینا یه جوری شیرین زبونی میکنه و آخرش میگه بیا بریم یه چیزی بهت نشون بدم، این کاریش میکنه، خلاصه دختره رو میدزده که در واقع راهمانا بوده، آدم بده. بعد تو همین سکانس سینتا یه وقتی میفهمه گول خورده جیغش در میاد، یه دونه عقاب از بالا میاد که سعی کنه نجاتش بده ولی این راهمانا عقابه رو شکست میده و دختره رو میبره. توی سکانس سوم میمون سفید میاد به کمکشون. میمون سفید میاد یه دسته گل از دختره میگیره ببره بده به راما که بهش ثابت کنه که این دختره به کمکت احتیاج داره، ولی این وسط میفته تو چنگ افراد راوانا که آدم بده بوده. مامان راوانا رو تو این داستان میبینیم تو این سکانس و یاران مادرش که دو تا غولن و این میمونه رو در واقع دستگیر میکنن و حکم آتش سوزی براش میزنن، میخوان آتیشش بزنن ولی این میمون سفید چون جادوگر بوده و کارش درست بوده موفق میشه که فرار کنه. توی سکانس چهارم میمون قرمز وارد قضیه میشه، میاد که این دختره رو نجات بده و با راوانا وارد جنگ میشه. همین که اینا داشتن میجنگیدن راما و داداشش و اینا همه از راه میرسن، راما با یه تیرکمون میزنه غول داستان رو میکشه، بعد میمون سفیده هم میپره یه ماسکی ازش میگیره یه کله ازش میکنه که سهم خودش رو ایفا کرده باشه. و چیز خیلی جالبه که این داستان داره اینه که ارکسترش کلا یه سری آدمن که دارن صدای چک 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 در میارن، به خاطر همین بهش میگن دنس کچاک و اینا نقش عنصرهای طبیعی رو دارن، نقش روح‌های مثبت، عناصر طبیعی، حتی میمونایی که گاهی میان به شخصیت‌های مثبت کمک کنن و کلاً هم موسیقی رو اجرا میکنن هم به عنوان عناصر طبیعی و گاهی به عنوان میمونا و چیزهای دیگه نقش ایفا میکنن که شخصیت‌های مثبت رو توی هدفشون بهشون کمک کنن. حالا بریم و این داستان رو با هم ببینیم.
getting a round cross. نگاه چه همه میمون سفیده رو محاصره کردن. میزنه چی؟ دینک رو میدوزده اسکولا. او این یکی با غروب هم هست. بهترین زمان تموم شد. قشنگ برای غروب حالا میتونیم بریم یکم جا رو ببینیم و عکس بگیریم. امواج آب انگار رو اسلو موشنه. نه آرومیه. نه؟ آره خیلی بامزه است. نگاه چیزیه. اصلا شتابی نداره. انگار عجله نداره. Ya sekali lagi dengan senang hati dengan segala macam saya akan untuk اینجا رو ببینین چه خبره. فارمولک یکی از پروانه ها رو گرفت. همین هم خورده اینقدر گنده شده. آره واقعا. خب ما دیگه پیاده داریم از اون معبده میریم سمت هتلمون که دقیقاً بغل معبد گرفتیم. اینم یه رستوران دقیقاً کنار همین معبد. گفتیم همین رو بریم غذا بخوریم و برگردیم هتل چون حسین باید کار کنه. من اردک گرفتم برای غذا. دیدم 2 نفر دیگه داشتن از این بشقاب‌های بزرگ اردک می‌خوردن. هوس کردم. میکا هم مثل اینکه غذای مکزیکی هوس کرده. آره این غذای من 104,000 تا شد. کوکوناتش هم که خیلی دیگه با کلاس و اینا آورده 35,000 تا. این میشه مثلا $7. این میشه $2.5. غذای منم یه $9 شد. گفتیم میایم اینجا بشینیم شام رو بخوریم چون هم نخورده بودیم و برگردیم هتل. به نسبت قیمت‌های اندونزی رستوران گرونیه ولی خب نزدیک هتلمون خیلی رستوران نبود و گشتمون بود دیگه. امشب و بعدیم به خودمون یه حالی بدیم. یه دونه هم لاوا کیک گرفتیم برای دسر. ببین چی هست با بستنی. اصلا خیلی چیز خفنیه. خیلی وقت بود نخورده بودم. کیک شیرینی مواد به هم بزرگ. نرسیده بود. آره میشه جو. اینجا رستوران صبحونه هتلمون تو اولوواتوه. عجب منظره‌ای هم داره. اینجا کسایی که اهل بالی هستن. خب بالی جزء اندونزیه ولی زبونشون فرق داره. درسته که اندونزیایی هم بلدن ولی بیشتر با هم بالینیز صحبت میکنن. توی بالینیز به تشکر گفتن میگن سوکشوما ولی توی جاهای دیگه اندونزی برای تشکر میگن ماکاسی یا تری ماکاسی. بعد حواسمون باشه که کجا چی رو ببریم. آره بعضیات که مثلا اهل بالیان و اینا بشین بگی تری ماکاسی طرف مثلا میگه که نگاه کن یه توریست منگول فرقش نمیفهمه. یعنی با خودش میگه تو قیافش میتونی بخونی و مثلا اشتباهی طرف بالینیزه بهش بگی تری ماکاسی قشنگ میفهمی ناراحت میشه یه جورایی. You know the drama is never ending. Don't let it get the best of you. این هتلی هم که اینجا گرفتیم شبی $54 در اومد برامون. البته بگم اینجا الان لو سیزنه برای همین احتمالاً قیمت کمتر هم هستش.
اصلا داره پشه میکشه. نه با اون مورچه باش از دستمالم میرفت بالا. هتل پنده هیل به معنی تپه پنده. ما می‌خواستیم این هتل رو انتخاب کنیم، بیشتر برامون مهم بودش که نزدیک باشه به اون معبد اولوواتو که بتونیم پیاده بریم و بیایم. بین این هتلایی که اینجا بود، این هتل خب ریویوهای بهتری داشت، تمیزتر و شیک‌تر بود که و ما تونستیم تازه اتاق آخر رو بگیریم. یعنی با اینکه لو سیزنه ولی خب چون آخر لحظه گرفتیم فقط یه اتاق بیشتر اویلیبل نداشت. اتاقش معمولی بود ولی به خاطر اینکه اتاقای خوبش همه رفته بود، فقط همون یه دونه اتاق اون مدلی مونده بود که بهتونم نشون دادیم. یکم فرق می‌کرد با اتاقای دیگه‌اش که شیک‌تر بود، ولی خب خوبیش بود که آشپزخونه داشت. برای کسی که بخواد چند روز بیاد بمونه میتونه اونجا تو آشپزخونه‌اش غذا درست کنه و یخچال بزرگ داشت و اینا. اینم از صبحونمون. Thank you. جایی که می‌خوایم بریم الان ببینیم بزرگترین مجسمه اندونزی هستش و کلا این پارک رو می‌خوایم امروز بریم بگردیم. یه دونه شاتل هم داره که ما رو میبره به سمت پارک. اسمش هست گارودا ویشنو کنکاکا. آره واسه همین بهش میگن GWK به خاطر اینکه سخته. 2 تا بلیت داره، یه دونه بلیت ورودیش 75000 تاست، یه دونه هم بلیت تور مجسمه رو داره که 125000 تاست که میشه چقدر حسین؟ نزدیک 7-8 تومن. ما همچنان توی شبه جزیره اولوواتو هستیم. سر رامون که داریم میریم به نقطه مرکزی بالی شهر اوبود اومدیم این یکی جاذبه خیلی معروف شبه جزیره اولوواتو رو هم ببینیم. اینجا پارکی هست که مجسمه گارودا ویشنو توشه. گارودا همون عقابه هست که یکی از خدایان آیین هندوه که به شکل یه عقاب ظاهر میشه. توی نمایش دیشب دیدیمش که یه جنگی با راوانا دیو ماجرا داشت. این هندوها یه خدا دارن به اسم ویشنو که این گاروداه یا این عقابه یکی از یارای خیلی اصلیشه و توی این پارک یه مجسمه گارودا و ویشنو با هم دیگه هست که بزرگترین مجسمه اندونزیه. دم ورودی پارک 3 تا مجسمه می‌بینیم که چپیه مادر گارودا هست و وسطیه بابای گارودا هست که بعضیا بهش میگن پدر تمام موجودات و اون طرف یه زن دیگه است که بهش میگن مادر هزار اژدها. اینا دم ورودی پارکه. حالا می‌خوایم بریم داخل این پارک رو ببینیم. قیمت گرفتن این باگی که در واقع یه دونه گولف کارته 40000 تا بود و بلیت ورودیش هم 125000 تا، در واقع انگار نفری 11-12 دلار شد. یه بلیت دیگه هم داشت که اگه بخوایم بریم بالای اون بزرگترین مجسمه اندونزی رو هم ببینیم باید 300,000 تا میداره که آره که میشه 20 دلار که ما دیگه گفتیم زیبایی‌های اولوواتو رو از هتلمون دیدیم. منظرش تقریبا شبیه آره منظرش برای همین دیگه اونو نگرفتیم، فقط داریم میریم پارک رو ببینیم. رسیدیم به بزرگترین مجسمه اندونزی. چقدر باحاله. نگاه کن اون خدای ویشنو اون بالاه و عقابه هم که زیرشه. همون گاروداه یکی از اصحاب اصلی این خداست. سوار بر عقاب. این هم داشته صدای چکه در می آوردن. آره چقدر باحاله. کلا نیست که چکه خیلی برای بالی مرسومه. چک. الان اومدیم توی طبقه اول این مجسمه. ما بلیت بالا رفتنش نگرفتیم ولی طبقه همکفش رو میتونیم ببینیم. یه سری مجسمه داره اینجا. شیری جایا پانگوسه که میگن یکی از شاههای افسانه‌ای قدیم بالیه و یه زن چینی داشته. اینم زن اونه. کنگ چینگوی یه چینی بوده که میاد با اون شاه جایا ازدواج میکنه. شاه دیو بوده؟ نه به این شکلی ترسیمش میکنن ولی تو افسانه هاشونه دیگه. اینم مراسم رقصاتیش اینجا هم برگزار میشه. اونی که دیشب دیدیم یه ورژنش هم اینجا هست.
اینجا نوشته به گارودا ویشنو کنچانا خوش اومدین، نماد جدید اندونزی. خیلی اعتماد به نفس بالایی هم داره این مجسمه. اینجا هم استاپ بعدیمونه که وارد پارکش میشیم و چند تا مجسمه دیگه داره و کلی صخره‌های قشنگ که از لابلاشون بریم این مجسمه ها رو پیدا کنیم. شبیه میزه نه؟ آره خیلی بامزه است فضاش. خب ببینیم این کیه؟ این اصلا راجبش هیچی ننوشته. این کلا یه آدم عادیه، یه عقابو داره پر میده. طبلم بهش وصله. آره. خیلی شخصیت مهمیه. یه دو تا مجسمه بزرگ هست اینجا، یکی اینه یکی هم اون بره که کله‌شو از اینجا میتونیم ببینیم. این چه ابهتی داره، از لای صخره ها مجسمه گارودا ویشنو رو میبینی. اینجا تخمای گرودا هم هستش. حالا نمیدونیم گرودا مرد آخر یا زنه، یا اگه مرده شاید تخمای زنشه، ولی به هر حال 3 تا تخم مرغ گنده اینجا هستش. حسین هم داره سشن عکاسی داره برای خانواده برگزار میکنه. یکی مجسمه خدای ویشنوه که سرپرست کل دنیا هستش و دوستمون یکی عقابه. اینو چون سرپرست کل دنیا هستش رو به این منظره گذاشتنش و توی بلندترین نقطه این پارک. البته که روی خود اون مجسمه عقابه هم همین خدای ویشنو بود که سوارش بود. فواره‌ای که زیرش می‌بینیم به خاطر اینه که میگن خدای ویشنو صاحب آب مقدسه و خیلی از جاهایی که این مجسمه رو میارن یه فواره چیزی هم میارن به عنوان آب جاودانگی مقدس. درزم از همینجا ما میتونیم اون بزرگترین مجسمه اندونزی رو هم ببینیم. اونی که روی عقابه نشسته ویشنوه روی هم عقاب. چه منظره قشنگی هم داره. اینجا هم یه دونه موزه مجانی. با همون بلیت ورودیمون دیگه این موزه رو میتونیم بریم. چقدر بانمک. هلو. به جزیره بالی خوش اومدید. بهشت روی زمین. این موزه کلا فرهنگ بالنیز رو داره به تصویر میکشه. میبینید که اینجا داره کشاورزی مردم قدیم بالی رو نشون میده و سبک خونه ها و معماری هاشون، سبک لباساشون. قیمت رو ببین 5,500,000 چه $300. خیلیه. خیلی دیگه بیشتر به درد دیدن میخوره. این هم خیلی باحاله. این کوزه هاش دقیقاً آدم یاد اون دختره تو پسر جنگل میندازه که کوزه گذاشته رو سرش آخر کارتون. همه اینایی که تو نمایش دیروز داشتیم میدیدیم اینجا به یه شکل دیگه نمایش داده شده. تخت خواب به سبک بالی. ما اومدیم اینجا لباسای محلی بالینیز پوشیدیم که سشن عکاسیش انجام بدیم. حالا عکس‌ها رو براتون میذاریم ولی
بریم فعلا یکم با این لباسا توی این موزه بچرخیم. اینا لباسای سنتی بالیزه، کسایی که بالی زندگی میکنن. گفتیم بریم قشنگ این حس و حال بالی رو بگیریم، لباسای محلیشون رو ببینیم، خودمون تنمون بکنیم، تجربه بالی رو به نحو احسن تمام کنیم. A few moments later. این رقاصاشو ما ندیدیم دیگه. ولی یکم دیر رسیدیم به نمایش، ولی دیشب حسابی دیدیم. و این هم از سوغاتی فروشیش که آخر مسیر حتما از سوغاتی فروشی ردمون میکنن که یه تلاش آخرم بکنن که یه هزینه اضافه‌ای تو این پارک بکنیم. سشن عکاسیشو رفتیم، خیلی گرون بود به نسبت قیمت‌های اندونزی، ولی دیگه حیفمون اومد نگیریمش. برای 10 تا عکسی که توی اون سشن گرفتیم $24 زمان گرفتم.
به اینجا میگن جزیره معبد، انقدر که معبده. Temples Island. دیگه هر 5 ثانیه یه بار اینجا معبد ما میبینیم تو خیابونا. Oh, and we call God Island. نگاه تمام معبداشون یه دروازه با همین معماری 2 تا ستون این شکلی که وسطش بازه رو داره. شالا میگفتش که حتی یه سری از اینا معبد نیستن، مثلا یه قصر سابقه که ورودیش باز دوباره هم حالت معماری دروازه های بالینیز رو داره. خیلی جالبه، سبک خیلی خاصیه که فقط هم اینجا دیده میشه و همه جا دیده میشه. این ساختمون پلیس استیشنش بود ولی دقیقا همین معماری بالینیز بود. خیلی جالبه. رسیدیم به هتلمون توی اوبود، کاماندالو. رسیدیم ولی چه موقعی، بارونی هوا. بالاخره اومدیم به نقطه مرکزی جزیره بالی. من خیلی هیجان دارم برای این هتل. راننده‌ها میگفتش اینجا یکی از بهترین ویوهای اوبودو داره این هتل. رسیدیم به یکی از خفن‌ترین هتل‌هایی که تا حالا تو عمرمون گرفتیم. Hello. Nice to see you. So this is the restaurant for your breakfast in the morning. Okay. So there is a rice farm, right? It's artificial rice field. There is no rice. The rice is اینجا شبیه تپه‌های برنجی درست کردن ولی واقعا برنج توش کش نمیشه. اون تپه‌های برنجی خیلی حالت نمادین داره اینجا که فردا حالا میریم واقعیشو میبینیم، ولی تو این هتل شبیه سازیش کردن. خیلی قشنگه. انقدر ذوق دارم برای دیدن این هتل که خدا میدونه. یکی از خفن‌ترین هتل‌هایی که فکر کنم قراره تو بالی پیش بیاد. اینم نوشیدنی‌های خوشمزه. Thank you. خب میگفته یه چند نفرم دعوت میکردیم بیان. Thank you. سه خوابه بهمون دادن. چه خبره؟ مسترش از اکثر هتلایی که تو این سفر تا حالا توش موندیم بزرگتره. اینجا رو واو It's beautiful. آره
واو نیکا باور نکردنیه. کاش از صبح اومده بودیم. واقعا میدونستیم فوتوشوت رو نمیرفتیم مستقیم بیایم برسیم اینجا. تازه شام هم قراره توی یکی از همین بالکونا بشینیم بخوریم. آره مثل اینا. این هتل رو برخلاف اکثر هتل‌های این سفرمون از طریق همکاری گرفتیم. همکاری با پیج اینستاگراممون اومدن بهترین اتاقشون هم بهمون دادن که حسابی بتونیم فیلمای خوب بگیریم. توی این سفر ما فقط این قسمت بالی رو گفتیم حتما با هتل‌ها تماس بگیریم ببینیم علاقه به همکاری دارن یا نه. ما کلا خیلی هتل برامون مهم نیست به خاطر اینکه فقط میریم اونجا بخوابیم و اصلا وقت نمی‌کنیم بخوایم هی برای هر کشوری تماس بگیریم با همین هتل‌ها. اگه وقت می‌ذاشتیم احتمالاً برای همه کشورها می‌تونستیم راحت هتل مجانی از طریق همکاری بگیریم، ولی این کارو نکردیم چون مثلا میگیم حالا مثلا شبی $40 $50 میدیم برای هتل‌ها، ولی اون وقتی که آدم باید بذاره برای گرفتنش خیلی با ارزش تره. ولی برای بالی به خاطر اینکه یه همچین جاهایی داشت و از قدیم همیشه میدیدیم که این اینفلوئنسرها و بلاگرها که میان بالی چه جاهای خفنی میمونن، خودمون دوست داشتیم که حتما این تجربه رو بکنیم و قطعا کسایی هم که میخوان بیان یه سفر باحال و لاکچری تور بیان بالی قطعا پیشنهاد میشه که این هتلایی که ما قراره تو این سفر بریم و در نظر داشته باشن. اونایی هم که میخوان کم خرج بیان که کلی گزینه زیاده توی بالی دیگه، یعنی کلا تا دلتون بخواد همه جور قیمتی هتل گیر میاد توی این جزیره. آره ولی خب من چون خیلی همیشه بالی برام اهمیت ویژه‌ای داشت، از بین خیلی از کشورهای دیگه اصلا این جزیره رو فوق‌العاده تو اندونزی دوست داشتم ببینم. یه تجربه خیلی خاص باشه، حتما هتلایی که میریم خیلی خاص و قشنگ و با بهترین مناظر باشه. برای همین فقط به اونایی که خودمون انتخاب کردیم ایمیل زدیم. اینجوری نبود که حالا مثلا چند 500 تا ایمیل بزنیم هر کی شد. خودمون انتخاب کردیم بهترین هتل‌ها رو بر اساس اون منظره و جاهایی که دوست داریم باشیم و نزدیک بودن به جاهایی که می‌خوایم ببینیم بهشون ایمیل زدیم و دیگه حالا اونا قبول کردن که با همون کار کنیم. حالا بریم ادامه اتاقا رو ببینیم. حسین اینجا محل کارته، دوست داری؟ حسین بعد از اینجا کار کنم. بعد چند ساعت دیگه یا بیام کار کنم یا بگیرم بخوابم که صبح زود پاشم کار کنم. اینجا هم که دستشوییمونه با حموم و این سمت مثل که سوناه، سونا و حموم. اینم حمومشه، عجب حمومی. حالا بریم طبقه پایین. اینجا قسمت اتاق ماساژمونه، بهمون ماساژ هم دادن و اینجا هم که قسمت استخر جلوییه. درش هم باز دوباره یه قسمت دیگه داره، احتمالا اینجا میان برای دیدن غروب آفتاب. خیلی این پذیرایش رو دوست دارم، فوق‌العاده خوشگله. اینجا یه آشپزخونه خیلی کوچولوه، یه دونه یخچال داره، برامون کلی آبجو و نوشیدنی هم گذاشتن. خب حالا بریم برای شاممون. آماده ای؟ آره بعد لباس عوض کنیم، لباس سفید بپوشیم. تو چه فضایی قراره بشینیم شام بخوریم. لا خیلی خوب شد که اینا بوته های رایسه، برنجه. نه شکلت موس داریم و اینورم بستنی با کیک کاراملی و فوق‌العاده قشنگ تزیین شده. چاکلت موس هم که یعنی گوزن شکلاتی. آره نه خیر، کیک موس نرمه. موس نرمه. چه واقعا خوشگلیه. اینا هم هر روز صبح میان برامون از اینا میارن برای ترتمیزکاری. امروز اومدن در زدن گفتن میخواین اتاقتون رو تمیز کنیم، گفتیم ما تازه همین الان رسیدیم. این جعبه رو بهمون دادن و که روش نوشته هاو سویت دریم. اینجا هم که دیگه همه چی هستش،
مسواک و دهانشویه و بادی لوشن و تیغ و خیلی خیلی راضیم از اتاقم. تازه من دستشویشم امروز کشف کردم، ویدیو همه چی هم داره، داغم میکنه. راستی کیفم هم که جا گذاشته بودم توی جاکارتا، دوست خوبم مسعود برامون فرستاده اومدش. حالا امشب رو میخوابیم، حسین کار میکنه، صبح پا میشیم، کلی برنامه‌های مختلف داریم، کلی قراره جاهای خیلی خوشگل عبود رو بریم و بهتون نشون بدیم و صبحونه رو توی استخر بخوریم. جای همگیتون خالی. واقعا من میتونم بگم یکی از بهترین تجربه هامونو داریم توی بالی انجام میدیم و شاید اندونزی بیاد و شماره یکمون از این سفر قرار بگیره، حتی بالاتر از ویتنام. ولی خب حالا هنوز معلوم نیست، می‌خوایم تا آخر اندونزی رو وایسیم، همه سفرامون رو که تموم کردیم بعد تصمیم بگیریم که بین اندونزی و فیلیپین و ویتنام کدوم قراره اولین کشور مورد علاقمون توی جنوب شرق آسیا بشه. آقا چی از این بهتر؟ ما همینجوری داریم کشف میکنیم که اینجا برامون لباس خواب هم گذاشتن و نوشته که make yourself at home. دیگه هم لباس خواب داریم و اینجا هم دمپایی داریم و اینا چیه؟ این از این کیسه هاست که برای لانجیه، کاماندالو، برای اینکه وسایلمون رو بذاریم توش. اون یکی برای لانجیه. دیگه همینجوری کشفیاتمون رو انجام میدیم، اگه چیزی از قلم افتاد بهتون نشون میدیم. صبح بخیر. خواستم یه قسمت از سختی‌ها و چالش‌های سفرمون هم بهتون نشون بدم. الان نکنین من از ساعت 3 صبح بیدار شدم، دارم کار میکنم توی این فضا. این هتلمون خوشبختانه چون طبقه پایین داشت دیگه لازم نبود بغل نیکا که خوابه همجوری بشینم جلسه داشته باشم و اینا، ولی ساعت 10 شب خوابیدم، 3 صبح پا شدم دارم کار میکنم. الان دیگه کم کم داره طولو میشه. تو ولاگ قبلی توضیح دادم که کلا من برای این سفر تونستم 5 هفته مرخصی بگیرم، چون سالی 5 هفته مرخصی داریم و تو سفرهای قبلیمون زیاد لازم نشده بود استفاده کنیم، چون بیشتر از آخر هفته ها و تعطیلات رسمی استفاده کرده بودیم برای سفرهای امسالمون. کل 5 هفته رو برای این سفر استفاده کردم، به اضافه یه هفته که برای کریسمس تعطیله، یعنی در مجموع 4-5 روز برای کریسمس تعطیله. همه اینا رو جمع بزنیم میشد 6 هفته، ولی چون سفرمون 9 هفته بود 3 هفتهشو مجبور شدم دورکاری کنم که در سال 4 هفته اجازه دورکاری میدن که اونم باز پارسال بیشترش رو استفاده نکرده بودم و گذاشتم توی این سفر استفاده کردم. نیکا هم که همونطور که قبلا گفتیم پارسال مرخصی بدون حقوق گرفت برای سفرمون، امسال دیگه نتونست و از کارش اومد بیرون که دیگه برگشتیم کار جدید بگیره. الان که مرخصی هم تموم شده و کار دوباره شروع شده، قشنگ یه چالش بزرگه که هم بتونیم به برنامه‌ام برسیم هم بتونیم به کارم برسم. الان روز سوم کارمه. روز اول که اگه تو ولاگ قبلی دیده باشین مستقیم از پارتی رفتم سر کار، 7-8 ساعت کار کردم و بعدش مثلا 2-3 ساعت خوابیدم و از گیلی اومدیم سمت بالی. خیلی واقعا چالش برانگیز بود. دیشب باز دوباره توی اولوواتو چند ساعت کار کردم، چند ساعت خوابیدم، دوباره پاشیدم چند ساعت کار کردم، دوباره چند ساعت خوابیدم. همینجوری سعی کردم که اینا رو تنظیم کنم در کنار هم. دیشبم که 5 ساعت خوابیدم، 10 صبح که کارم تموم بشه دوباره میزنیم بیرون سمت برنامه‌های امروزمون. و خب الان دوچار کم خوابی شدم، ولی به خاطر اینکه یه شب مفصل توی گیلی قشنگ 12 ساعتی خوابیدیم برای جبران کم خوابی‌ها هنوز انرژی دارم. ولی آخر این هفته که برسه، دوباره 2 روز آخر هفته رو داشته باشیم، دوباره باید یه دوری 12 ساعت بخوابم و این کمبود خوابا رو جبران کنم. ولی دیگه اینم جزء سختیاشه دیگه. 3 هفته فعلا اینجوری باید کار و سفر رو با هم دیگه پیش ببریم تا اینکه دیگه برگردیم خونه. یه هفتهشو دارم از بالی کار میکنم، اون 2 هفته آخرم یه بخشایشو باید از فیلیپین کار کنم. فقط خوبیش اینه که کارم راجع به سفره. تو گوگل کار میکنم، برای اونایی که نمیدونن دیتا ساینتیست هستم، ولی توی بخش گوگل ترافل، یعنی وقتی میرین تو گوگل برای پرواز، هتل، فعالیت‌های سفر سرچ میکنید، نتیجه سرچی که میبینید داره توسط تیمای ما تنظیم میشه و اداره میشه و بهینه‌سازی میشه و تحلیل میشه و اینجور چیزا. من توی اون بخش کار میکنم و خب خیلی جذابه برای خودم نسبت به جنبه‌های دیگه دیتا ساینتیستی توی گوگل. و راجع به این قبلا یه دونه ویدیوی مفصل گذاشتیم توی کانال به اسم شغل من در گوگل. اگه ندیدین پیشنهاد میکنم برین ببینین، کامل راجع به کار خودم و مسیر رسیدن بهش توی گوگل توضیح دادم. به خاطر اینکه کارم در مورد سفره، حداقل موضوعش برام جذابه و بهم انرژی میده که بتونم با وجود کمخوابی بیدار بمونم و به کارم برسم. و تا الان که این 3 روز خوب پیش رفته، امروزم داره خوب پیش میره، کارامو دارم جلو میبرم. دیگه یه 4 ساعت دیگه کار کنم
میزنیم بیرون برای فعالیت امروز. راستی اینم یادم رفت بگم که من که دیشب ساعت 10 شب خوابیدم که 3 صبح باشم کار کنم، نیکام داشت تا ساعت 1 و 2 شب استوری‌های اینستاگرام رو میذاشت، پست اینستاگرام درست میکرد و خیلی دیرتر از من خوابید. به خاطر همین خب دیگه طبعا دیرترم بلند میشه، ولی در کلا تنظیم این کارا در کنار سفر واقعا سخته، حالا چه تولید محتوا باشه چه کار خودمون، ولی دیگه داریم پیش میبریم دیگه. با شما خداحافظی میکنم تا چند ساعت دیگه که بریم برای صبحونه. عجب طلوع قشنگیه. حیف که الان جلسه دارم، دقیقاً دم این طلوع و دارم الان سر جلسه. خیلی زیباست. دیگه روز دوممونه تو هتل کاماندالو. صبحونه‌مون رو قرار بوده برامون حالت فروتینگ بیارن، دارن صبحونه رو آماده میکنن که بریم تو استخر بخوریم. چقدر جذابه. آبش هم خیلی خوبه. ببینین چه کردن. کلا سینیای شناور توی بالی یکی از خصوصیاتیه که خیلی از هتل‌ها دارن. یکی از تبلیغاتی که من همیشه توی جزیره بالی می‌دیدم این سینیای شناور صبحونه و ناهار بودش. امروز هم خود هتلمون برای صبحونه برامون آوردن این سینی رو و حالا می‌خوایم ببریم وسط استخر بخوریم. این حس بودن تو جزیره بالی رو، این جور غذا تو این هوای خوب توی این آب به این زلالی و یکم خنک چندین برابر میکنه این تجربه خوب بودن تو جزیره بالی رو. جای همگیتون خالی. کشف کردیم که واقعا این ویلا 3 خوابه است و منظورش 3 تا اتاق مثلا پذیرایی و هال و مست بدروم نبود، چون که اومدیم اینجا دیدیم 2 تا دره، یکیش یه تخت کینگ بد داره به این شکل، قشنگ یه ویلای 3 خوابه است و 6 نفره. بعد نگاه چقدر خوشگله، این قسمت میز آرایششه. بعد حمومش، وای من حمومش خیلی خوبه. این حمامشه با وان و دیگه همه چی. اینجا هم که دستشویی و حالا بریم اون یکی اتاق ببینیم. اون بر با 2 تا سینگل بده. حالا مثلا اگه کسی بچه چیزی داشته باشه احتمالاً اینجا میذاره، یا کسی که مجردن میتونن تو این اتاق بخوابن. اینم از اتاق سوم. اینم یه منظره قشنگی داره. این برای ویلا، برای خودش باز دوباره دستشوی حمام خودشو داره، دستشویش. و اینم وان حمام و حمام دیواری. این گله رو ببین، شبیه عروس دریاییه. این جالبه. کلا من این ویلاهاشو دوست داشتم، یعنی کل این هتل فوق‌العاده هتل قشنگی بود. اینقدر بزرگه که آدم توش گم میشه. هتل کاماندالو کلا 2 تا استخر بزرگ داره برای عموم که یکیش اینه استخر اصلیشه و یه دونه بار وسطش هست. یکیش هم قسمت دیگه است، ولی ما گفتیم بریم این استخر اصلیش رو فیلم بگیریم و ببینیم مثلا چه شکلیه. این یه بزرگترین استخر کاماندالو. اینجا هم قسمت استخر بچه‌هاست. برای کسایی که شنا بلد نیستن. ما گفتیم بیایم یکم کنار توی محوطه هتلمون راه بریم کشف کنیم جای قشنگشو. How are you? Great, how are you? Please. اینجا مغازه سوغاتی فروشی هتل. ببینید چقدر چیزای قشنگی داره. همین این لباس خوابش هم اینجا داره میفروشه.
البته احتمال خیلی زیاد قیمت سرگردانه باشه. This $34. I have two colors. Red for the robe, blue is for the spa. همش هم به دلار آمریکا میگه. لباس $34. قیمت محلی آره. قیمت محلی نداره. اینجا فقط باید بری از هتلش اشغال کنی و بعد سریع بری بیرون بدونی که خرید کنی. دوباره برای ناهار اومدیم توی همین آلاچیق دیروزی. این دفعه دم غروب نیست و هوا کاملا روشنه. یه نارگیل هم برامون گذاشتن اینجا. شما خوشگله واقعا. برای ناهارم برامون کباب آوردن، کباب و جوجه کباب و میگو بس حالا. آره قراره تو همین شالیزار برنج بشینیم ناهارمون بخوریم و بعدش بریم عبودگردی. راهنمامون علی اومد دنبالمون که دوباره بریم و یه چرخی توی عبود بزنیم. بچه‌ها علی راهنمامون میگه که پنجشنبه ها همه کسایی که بالی هستن لباسای سنتی میپوشن به این شکل. حتی تو مدارس بچه‌ها این لباسا رو میپوشن. خیلی جالبه. الان من نگاه میکنم دقت میکنم توی خیابونم همه با لباسای محلیشون هستن. اومدیم که از خفن ترین فعالیت‌های توی عبود رو انجام بدیم که یه تابه قراره بریم بیفتیم وسط طبیعت با تاب. کلا توی عبود این تاب سواریه که با منظره خیلی خفن تاب سواری میکنن زیاد هست. ما اینی که ما اومدیم اسمش هست الاسهروم بالی، ولی کلا تعدادشون زیاده. حالا ما راهنمامون اینو پیشنهاد داد و آوردمون اینجا. حالا بریم ببینیم چیا داره. اینجا یه استخرم داره. اول اومدیم ببینیم استخرش چه خبره، بعد بریم بالا سمت تاب و ایناش. چقدر حیف که ما مایو نیاوردیم، اصلا نمیدونستیم همچین چیزی هست اینجا. خیلی باحاله. بغل این تپه‌های برنجی نمادین اینجاست. حالا من موندم چرا اسمشو گذاشتن الاسهروم این وسط. ولی کلا همه هیکلا خوبن ها، مخصوصا این خانم. استخر دیگه هم پایینه. آره ولی سوار تابه بشیم اصلا به همه اینا دید داریم از بالا. استخرش کلی طبقه است. ببینیم پایین ترش نگاه میرفتیم زیر این آبشاره خنک میشدیم. اونجا رو ببین، یه دونه غاره جلوش یه دونه مجسمه سرسبز. خیلی حیفمون اومد که مایو نیاوردیم به خاطر اینکه هوا حسابی داغه و الان واقعا جون میده آدم بپره تو استخرهای طبقاتی. آره بعد جوش هم واقعا باحاله اینجا. پشمام قلیون. پایین رو ببین چقدر مجسمه داره. آره اون غاره اونجاست. غاره. آره. یعنی فقط ماییم که لباسنمون. اینجا قسمت رستورانشه. بعد ببینین مجسمه ها رو.
اینجا باید انواع و اقسام ایده های فیلمبرداری و عکسبرداری رو پیاده کنیم دیگه. قشنگ خدایی. حالا میخوایم با هم بریم این تو بشینیم، این خانومه این ور از همون عکس بگیره. پرنده است. دوباره یه دونه دیگه با فرشته های سبدی. فرشته سبدیه نه؟ آره بابا. اینا همه فرشته های سبدی، حتی ناخوناش هم از سبده. ها؟ حسیری. فرشته حسیری. اینم از آبشاری که کنارش قراره بریم آب بازی کنیم. نوبت حسین شد که بره سوار سوپر اکستریم سوینگ بشه. این تابه دیگه بلندترین تابیه که اینجا دارن و خفن‌ترین منظره رو داره به مزرعه برنج. از جای جای اینجا همینجوری ملت دارن تاب میخورن و میرن. آره واو چیکه خواستم گوپرو رو خودم ببرم. آره چقدر کیف بده، عالیه. اینجا سوینگ 2 نفرش هم داشت ولی گفتن که بهترین منظره رو این یکی داره که سینگله و واسه همین 2 نفرمون رو تخت گرفتیم. نه که تک نفرمونه. حسین چطور بود؟ خیلی بامزه بود، فقط یکم تنابای پشتش اذیت میکنه ولی خیلی حال میده. چه میری وسط دشت دیگه. حالا دیگه نوبت نیکاست. ای وای. یکی دیگه از جاهای خیلی دیدنی این منطقه او در جزیره بالی شالیزارهای برنجشه. این تپه هایی که میبینین بهشون میگن رایس ترس یا تراسای برنجی و یه سبک کشاورزی برنجه که توی آسیا جنوب شرقی خیلی رایجه. تو کشورهای ویتنام، تایلند و البته اندونزی اینا رو میشه پیدا کرد. ما توی اندونزی اومدیم این سبک شالیزار برنجی رو ببینیم. واقعا سبک زیبا و بامزه‌ای داره و اینجا توی محله تگالالانگ بالیه، توی دقیقا نقطه مرکزی جزیره اینجا هست که توی بالی میشه اینا رو دید. تعدادشون هم زیاده، یه چند تایی هست از این پارکایی که میتونی برین تپه‌های برنجی رو ببینی. ما توی همین پارک الازهرام اومدیم که هم تاپ داره همین تپه‌های برنجی رو داره. و حالا در کل دلیل علمیشو نمیدونم ولی تا جایی که فهمیدم این سبک تراسی و طبقاتی که درست میکنن از لحاظ زیست شناسی و زمین شناسی باعث میشه که این برنجا بهتر و سالمتر رشد کنن. حالا میخوایم بریم تو آسمون دوچرخه سواری کنیم. حالا اومدیم روی این دوچرخه.
حالا محض اینکه در جریان باشین خواستیم قیمت‌های کلاً فعالیت‌ها و جاذبه‌های این پارک رو بگیم. 300,000 تا کرایه لباسش بود که میشه هولوش $20. هر کدوم از تاباش دور و بر $20 بود دیگه. یعنی واسه قیمت‌های اندونزی فعالیت خیلی گرونیه این پارکه، ولی از اونجایی که یکی از زیباترین تجربه‌هایی که آدم میتونه توی بالی داشته باشه و قشنگ‌ترین عکس و فیلم‌ها رو میشه گرفت، واقعا میارزه. که همه چی هم توی یه پارک جمع شده دیگه. آره. لازم نیست هی بریم این ور اون ور. اینش هم خیلی خوب بود. دقیقاً هم تپه برنجی، همون تابا، هم دوچرخه که ما سالها بود دوست داشتیم از این دوچرخه‌های روی طناب انجام بدیم. رستوران داشت، کافی پلانتیشن هم داره، استخرم که داره، استخرای طبقاتی که حالا اگه بتونیم مایو پیدا کنیم میریم تجربه استخرش هم انجام بدیم. واسه این فعالیتایی که ما الان انجام دادیم دوتامون با هم خرجمون حدوداً $100 شد. ما دوباره برگشتیم تو این قسمت استخرش که اگه یه مایو تونستیم برای نیکا گیر بیاریم بریم تو آب. یه اتفاق باحال افتاد. ما با دو تا آدم خیلی باحال آشنا شدیم. دیدیم دارن اسپانیایی حرف میزنن. رفتیم یه کلمه اسپانیایی باشون حرف زدیم. یهو ایشون اسمت چیه؟ جاویدانم. جاویدان. یهو شروع کرد با همون فارسی حرف زدن. بعد گفتیم کجایی هستی؟ گفتش نصف مکزیکی هم نصف ایرانی و از مکزیکو سیتی اومدن. درود بر شما. ماحصلشونه ماریانا. موچو گوستو. البته انگلیسیشون هم فوله دیگه. همینجوری داریم با هم دیگه میکس فارسی انگلیسی و اسپانیایی صحبت میکنیم. سلود. سلود. کجا بزرگ شدی؟ مکزیکو سیتی بزرگ شدم. پدرم تبریزیه، بعد از اون رفت به تهران، رفت به پاریس، اونجا مادرم رو شناخت، اومدن به مکزیکو زندگی کنن. به مکزیک که اومدن، من رو مکزیک به دنیا اومدم. منتها از موقعی که کوچیک بودم فارسی یاد گرفتم. جاویدان ایران هم رفته. کجا ایران رفته؟ تهران رفتم، اصفهان رفتم، شیراز هم رفتم. واقعا بعضی وقتا آدم همجوری رندوم با یه سریا آشنا میشه، روزش قشنگتر میشه واقعا. You made our day. جالبه دیگه. واقعا فکر کنم خفن ترین منظره استخریه که توی زندگیم تا حالا داشتم. و حیف شد که برای نیکا نتونستیم یه مایو جور کنیم اونم تا این لب استخر بتونه بیاد اینجا، ولی داره با دوستامون گپ میزنه. When we get there, we'll throw a big feast with pina coladas, hand in hand, not out of reach, higher. Yeah, we'll be lighter, happier and much brighter. Take the step.
چیزش که خیلی جالب بودش که به همون میگن که قبلا تردیشنشون چجوری بوده، چجوری زندگی میکردن، خانواده رویالشون، خانواده سلطنتیشون چجوری زندگی میکردن، چه غذاهایی میخورن، غذاهای محلی خود اندونزی، خود بالی رو در واقع به همون یاد داد، گفتش هر کدوم چیه که اینا در واقع اپیتایزرها هستش، پیش غذا، بعد غذا رو توضیح میده و در واقع یه جنبه علمی خوبی هم داشته شده این مسئله. صبح بخیر بچه‌ها، الان ساعت 6 خورده صبح و من باز دوباره از ساعت 3 صبح پا شدم دارم کار میکنم و الان دم طلوع یا نیکا بیدار شد گفت بیا بریم تو جکوزی. آره طلوعش خیلی قشنگه. دیروز من یه لحظه بیدار شدم دیدم عجب طلوعی داره. دیروز صبح بارون نمیومد ولی خب گوشیمون دوربینمون دستمون نبود، دست من حداقل نبود که فیلم بگیرم، برای همین دیگه همینجوری خودم فقط تماشاش کردم و به حسینم گفتم سریع تماشاش کنه که البته توی میتینگ بود. ولی امروز دیگه اصلا ساعت گذاشتم که آره آماده بشم مایه‌مو بپوشم بیام تو جکوزی طلوع ببینم از اینجا. و تازه یه نم بارون خوبی هم داره میاد، اصلا فوق‌العاده است. امروز دقیقاً به موقع یه جلسه تیمی بزرگ داشتیم که توشم اتفاقا کلی باید صحبت میکردم، واسه همین خوب شد که دقیقاً به موقع تموم شد که بتونیم بیام اینو ببینیم و بعد دوباره برگردم سر کار. چقدر سرسبزه اینجا. وای خیلی خوشگله. بالاخره ما رستوران معمولی این هتل هم میبینیم برای اولین بار. رستوران بوفشه که برای روز آخرمون توی او بود و روز آخرمون توی این هتل اومدیم یه رستوران بوفه داشت. حسابونمون کشیدیم رو به استخر اصلی. یه استیشن داره که برات سوپ درست میکنه، یکی دیگه هم هست وافل و املت درست میکنه. اینا رو باید سفارش بدی با این منظره. خلاقیت به چه حد؟ اینو میذاری اینجا، این مجسمه رو درست کردن برای اینکه اگه نخوای کسی وارد اتاق بشه. داریم میریم اسپای این هتل ماساژ بگیریم و اسپاش هم به شما نشون بدیم. هلو. چای اسپایسی؟ نم نوشیدنی خوش آمد بویمون. به این سفری که حالا کشور مختلف رفتیم و تو تایلند و نمیدونم لاوس و کامبوج و اینا همه ماساژ گرفتیم، از همه بهترش ماساژ اندونزیایی بود. خیلی خوب بود. اصلا من تا حالا نشده بود وسط ماساژ خوابم ببره. حسینم که کلشو خوابید؟ نه بابا کلش. گفتی که تا آخر خوابیدم. نه گفتم آخرش خوابم برده بود. آره ماساژ خیلی خوب و آرامش بخشی بود. حالا من مقایسه تا با کار من قدری زیاد ماساژ گرفتیم تو این سفر ولی خیلی خوب بود.
بعدش هم دیگه چای سبزم برامون آوردن و بعد این میریم سمت سلات، سمت شرق جزیره که باید بریم کم کم با این هتل زیبا خدافظی کنیم. قسمت همش تراسای در واقع برنج هستش که خیلی معروفه. ما نیومدیم دیگه اینجا به خاطر اینکه همون دیروز اون حرومو که رفتیم خودش رستوران داشتش. اینجا شالیزار برنج آبا رو ریختن آمادن که برنجا رو هم بکارن و یا یک جشن کنن. هتل خوشگل کاماندالو هم چک اوت کردیم، اومدیم که 2 تا فعالیت دیگه داریم توی اوبود که اونا رو هم ببینیم انجام بدیم و بعد بریم سمت شرق جزیره بالی. اولین جایی که اومدیم یه دونه معبده به نام تیرتمپول. آره تیرتمپول میشه تیرتمپول. آره که در واقع یعنی معبد فواره است، فواره آبه و میگن آب که مقدس. آره آب مقدس، میگن خودشون اعتقاد دارن که آب مقدس داره ولی گفتن تکه مکه نندازین این تو، آرزوتون برآورده نمیشه هر چقدر امتحان کنید. و الان داریم میریم داخل این معبد رو بهتون نشون بدیم، بعدش میریم سمت کافی پلانتیشن که اونم یکی از جاذبه‌های دیگه و دیدنی اوبود هستش. در ضمن ورودی این معبد هم 50,000 تا نفری که میشه حدوداً $3.5 آمریکا. این معبدش گیر نمیده به لباس، خاطر اینکه اصلا ملت میان اونجا رخ میشن آب میزنن به خودشون. اوه تو جالب. ما گفتیم احتمالاً باید شلوار بلند بپوشیم ولی مثل که کار ندارن اینجا به کسی. اما اشتباه کردیم، واقعا مثل که لازم بوده که ما یه چیز بلند بپوشیم ولی کلا چیزایی که اینجا خودشون میدن و رایگان هم هستش خیلی خوشگله. اصلا من حساس شدم ببرم. اینم دامن حسین به لباسش بیشتر. And this, you can do it or not do it. The girl move. که سکسوما چقدر خوشگل شدیم با این دامنای قشنگمون، مخصوصا حسین. حسین که فکر کنم خیلی ذوق کرده دامن خوش کرد. اوه از اینجا باید وارد شیم. اینا با بیکینی اومدن فقط یه دامن پیچیدن دور پاشون. ببین یه دین توریسته چه جدی گرفته قضیه رو. جالبه. You might see them like on the front of the houses, on the front of the restaurant, on the front of the اینجا رو ببین همه دارن خودشونو که آب مقدس قطر میزنن. ها؟ نگاه یه سری قشنگ پریدن تو آب دارن خودشونو تبرک یا تقدس میدن. نگاه کن. این لباس سبزا برای اینه که باش بری تو آب، با مال ما نمیشه رفت. بگم از اون بر بگیری از یه جای دیگه برد. حالا رسیدیم به قسمت اصلی معبد. ببینید ماهی داره کلی تو آب، ماهی زرد مشکی. مردم اومدن اینجا با یه لباس مخصوص سبز که اون بر میدن. این
میتونی بیای داخل آب بشی و با آب مقدس خودتو بشوری. این طرف شلوغ‌تره. اینجا نیست که آبش مقدس. فقط اینکه از این سردرهای نمادین بالی هم داره. این از مقدس تره واقعا. بریم دنبال لباس سبز بگردیم و دیدیم یه جای دیگه هم داره خور ماهی. اوه بارون گرفت. ما که به هم میخواستم خودمون کیس کنیم. یه الان دیگه کم اینجا خیس میشه. بالاخره بارون کم شد. دیگه ما داریم میریم که این لباس سبزا رو پیدا کنیم. این قورباغه‌ای هم که اینجا می‌بینید خوش شده این همون شاهزاده قورباغه است که دنبال اون ملکه‌شه که پیدا کنه و بتونه بوسش کنه و تبدیل به شاهزاده بشه. وای ماهی‌ها رو ببین. چقدر درشتن. خوب می‌خورینا. کلکا. اون قلبم اومد تو دهنم. با چجوری میپرن؟ ما هم رفتیم لباس سبز کرایه کردیم. من برای خودم این مدلی بستم برای حسین شبیه شاهزاده. مانک بابا شبیه این شخصیت‌های مذهبی بودایی. یه چیز هم اینجوری راست میگی. شبیه سزار و اینا هم شده. آره. قیمتش هم خیلی ارزون بود. اینا 10,000 تا بود. لاکرا هم $1 15,000 تا بود. شبیه فیلینستون هم شده البته. خوب که دقت میکنم. ملت فرار کردن. نگاه کن اومدن خیس بشن. اون ور که خالی شد اصلا. بارون گرفت همه رفتن. با اون که اومده بودن خیس بشن. ترسن آب مقدس با آب بارون نخوره بعد یهو قاطی پاتی شه. یکی چون بالش یه میمون نشسته دیگه همه میخوام. تو میری تو این یکی؟ آبش سرده؟ آره سرده. میگم انقدر بارون میریزه تو این آبه تقدسش از این میره. اونی که از اون تو در میاد خالصه. خیلی یخه آبش. اوکی. یه وضوعی هم بگیریم. دیگه خیلی مقدس میشه. اینجا 30 تا چیز مختلفه ها. هر کدومش یه جور خاصی آدم رو مقدس میکنه. 30 تا شیر آب مختلفه. 30 تا آبشار مختلفه. 30 تا شیر آب. 6 بار بگو 6 تا سیره آب. بسم الله الرحمن الرحیم. خیلی سختی. صل علی. خیلی حال میده ها. اولش سردمون شد ولی الان قشنگ بارونه هم به این لذت میچسبه. به نظرم این که صفش خالی شده رو بریم چون مثل خیلی تقدسش خوبه. تقدس بخورش خوبه. اصلا همه هر کی اومد رفت تو صف این. حتی الان هم که داره بارون میاد باز صف داشت. الان دیگه بالاخره همین یه خانم مونده. ان شاءالله که این آرزوش تموم بشه دیگه ما میریم سلامونو میکنیم داخل دوش آب سرد. اینم فواره‌ای که از همه مثل این که مقدس تره. حالا در کل توی آیین هندوی مخصوص بالی آب کلا چیز مقدسیه و آب مقدس انقدر نقش برجسته‌ای داره که به این دین میگن دین آب مقدس. اینا کلا توی هر کدوم از سیستم‌های لوله کشیشون تو اول مسیر میان یه دونه از این معبدای آب مقدس میزنن که اون آب وقتی لوله کشی میشه تقدس داشته باشه. وقتی که میخوان آب برسونن به برنجاشون میان اینو یکم با آب مقدس ترکیب میکنن که این برنجاشون بهتر رشد کنه و همچنین باور دارن که آب یه بازتابی است از کل کهکشان روی کره زمین. الهه آب دارن و کلا هر قسمتی از آیین و باوراشونه که نگاه کنی میبینی که آب مقدس یه نقشی داره. ما الان فهمیدیم این تنها فواریه که میشه آبشو خورد واسه همین یکی این یکم اون. آره. چطوره؟ خوشمزه بود؟ آره. بده حالا منم بخورم. ولی حالا خیلی نخور که یهو چیز نشه، مشکل زا نشه. خب خیلی دیگه ما مقدس شدیم. میگه فقط مونده بیایم اینجا قربانی هم بدیم، یعنی ما چیز نیست اهدا کنیم که
دیگه کاملا. حالا میخوایم بریم تمام این آبا رو از اول تا آخر کلمون رو بکنیم زیرش که دیگه تقدیسمون رو کامل کنیم. حالا که همه اینا رو تموم کردیم، البته 2 تاشو گفت انجام ندین چون مال مراسم خاصه. بعد میایم از این فیله رد میشیم و میریم دیگه آخریش که این طرفه، همونی که اول رفته بودیم اونجا بود. این 2 تاست، بعدش همون تهیه آخریشه. از این لباسا که شبش من دارم میگم از اینا که رنگش برق میزنه. سوغاتی فروشی های خوشگلیه تو راه خروجی. نیکا ببین تو سوغاتی فروشی معبد دارن چی میفروشن؟ I give you the cheap price. Yeah, looking at one, you can open and roll it. Yeah, not get selling today. Oh. Yeah, I give you the good price. Come here, you can the photo. Come here, come. Yeah, I give you this 100 for good luck. Yeah, but Very cheap. I know, very very beautiful. دوستم نره حتی نگاه. اینجا توی جزیره بالی اومدیم یه قهوه‌ای رو امتحان بکنیم که قبلا یه حیوانی دونه هاشو خورده حذف کرده و دفن کرده. در ادامه با فرایند تولید این قهوه و دلیل اینکه از این حیوان برای تولیدش استفاده میکنن بیشتر آشنا میشین. حالا بریم از اول ورودمون به این مزرعه شروع کنیم. توی خود اندونزی کافی‌های عربیکا هم دارن که میگن اندازه سایز این قهوه هاش حتی بزرگتر از قهوه های دیگه شونه. این روبوستا. نگاه کن این روبوستا قهوهش کوچولوه، خودش اون بزرگتره. So this is smaller than Arabic. میگن که این برگا رو استفاده میکنن برای درست کردن کیک های سبز رنگ به خاطر اینکه رنگ نچرال دارن و طبیعیه. اینجا قهوه از درخت نارگیل هم درست میکنن. از شیر یا کرم نارگیل استفاده میکنن برای خوشمزه تر کردن اون قهوه های روبوستاشون که میگفت خیلی طعم سنگین و قوی داره. ببینید اینا سمورن. یه دونه دیگه هم دارن که سیاه اون ته نشسته. ولی اینا رو میگه همینجوری برای که به مردم نشون بدن که این حیوان چه شکلیه اینجا نگه داشتن و خیلی هم وحشی و ممکنه گاز بگیره، واسه همین نمیتونیم اصلا بهش دست بزنیم. Be careful, yeah. She's dangerous. You don't touch. قهوه‌هاشون رو میبرن میذارن یه جا تو جنگل که میدونن این موجودایی که خودشون میگن لواک تو انگلیسی و فارسی میگن مونگوس یا مانگوس، میان قهوه رو میخورن، بعد از مدفوعشون این قهوه رو در میارن. خیلی آدم کثیفی هستی. میگن که این پردازشی که تو معده و روده این حیوان میشه باعث میشه قهوه کیفیتش بهتر بشه. ببینید این دقیقاً دستشوی همین حیوانه. این خود مدفوع خامش الان اینجا الان خوش شده، ولی میگن که اول میشورنش بعد این شکلی درش میارن میذارن خوش بشه. پوستاشو میکنن. One by hand. We feel for the skin. You know, still clean inside, not with the poop. یه وقتی پوستشو میکنن این شکلی میشه تمیز تن. Roasting. حالا اینجا سرخ میشه. دیگه تازه اینجا ما میاریم تفتش میکنیم. خیلی خوشمزه. بعد که تفتش میدن اینجا میکوبوننش که قشنگ خورد شه. Oh wow, that's so
so good. بیا last processش اینجا. We making the powder. یه آخرش هم اینجوری وقتی که خوردش کردن اینجوری هی تکونش میدن که قشنگ پودر بشه. Very nice. چقدر خوشبو شد اصلا باورم نمیشه. خیلی بامزه است. حالا آوردنمون با این منظره فوق‌العاده زیبا این قهوه رو اینجا امتحان کنیم. ببینید چه بامزه است. اینجا یه منوی مفصل داره از نوشیدنی‌های مختلفی که اینجا دارن، چایی و قهوه با طعم‌های مختلف و همه‌شو اینجا برامون مجانی آورده که امتحان کنیم. مثلا این یکی قهوه گینسنگشه، بعد این یکی چای زنجبیل، قهوه بالی، چای لیمونگراس، کاکائوی بالی، چای روسلا و کوکونات کافی، قهوه کوکونات، نارگیلی، چای منگوستین. این قهوه وانیلیه، یکی چای تومریکه، یکی قهوه موکا، یکی پندن لیفتیه، یکی آووکادو کافیه و رید جینجر تی. و آخریش که از دستشوی این درست میشه این پولیه که دونه 60,000 تا $3.5 برای هر کافش. بعد با پنکیک میاد که میخوایم اینم امتحان کنیم ببینیم طعمش چطوره. گفتش که هر کدوم از این چای یا قهوه ها رو هم که دوست داشتین میتونین اینجا شماره‌اش رو برامون بزنین و پکیجش رو بخرین. این قهوه‌ای که از دستشوی حیوان در اومده رو الان اینجا داره برامون آماده خوردن میکنه. چه فضای رویایی. پنکیک هم داره اونها، پنکیک اونم آورد. پنکیک اندونزیایی. به همون اون کیک بالی رو داد. اون برگایی که دیدیم که سبز رنگ بودش گفتیم که برای کیکاشون درست میکنن، دقیقا همین کیکه، در واقع با رنگ طبیعی درست شده. چطوره حسین؟ خوشمزه است؟ خیلی خوبه. آره. So what does it have in it? We use tapioca flour. Inside we use also soya bean, soha. دیگه تاپیوکا فلاور داره. تاپیوکا همونیه که ازش حتی از اون توپای بوباتی درست میکنه و صحابین. قهوه رو ببین. به به. Try first before sugar, yeah? حسین بخور ببینیم که مدفوعه این دوست عزیزمون چه منظوریه. مدفوع نیست، هضمش کرده داده بیرون. حالا من نمیدونم، باید یه سرچ بکنم ببینم که چجوری خاصیت قهوه رو بیشتر میکنه رد شدن از بدن این حیوان، ولی واقعا یه عطر و بوی یه ذره متفاوتی داره. خیلی جالبه. انقدرم پردازشش کردن و سرخش تفتش دادن و اینا که تو خوشمزه شدنش واقعا تاثیر داشته. حالا من یه مطالعه کوچولو کردم که ببینم چرا میگن این دونه های قهوه وقتی از سیستم هضم و دفع این حیونا میگذرن خوشمزه تر میشن. یکی این که میگن یه سری آنزیمای مفید از حیونا میتونه برسونه خودش رو به داخل اون دونه ها، هرچند که اسید معده‌اش تا اونجا نمیرسه که بخواد تجزیه کنه اون دونه قهوه رو، ولی یه سری آنزیما هستن که میگذرن از اون لایه و قهوه رو خوش‌خوراک‌تر میکنن و از تلخیش کم میکنن. این یه نکتهشه. و نکته دوم هم میگن که این حیونا بهترینا رو انتخاب میکنن و میخورن. واسه همین یه جورایی تو داری دونه هایی که از همه با کیفیت تر بودن رو میخوری. هرچند که شواهد علمی دقیقی وجود نداره که بگه واقعا اینجوری هست، ولی خب اونایی که از قدیم به طور سنتی این کارو میکردن این ادعا رو داشتن و آدما هم حالا اینکه واقعا تلقینه یا اینکه واقعا انقدر خوشمزه ترش میکنه، آدما هم هنوز توی این نسل این باور دارن که اینا خوشمزه تره و کلی پول بیشتر براش میدن که این قهوه‌ای که از سیستم هضم و دفع حیوان رو گذشته رو بخرن. خیلی جالبه. بین اینا خوشمزه ترین قهوه آووکادو و کوکوناتش بود و بین چای هم خوشمزه ترین چای منگوستینش بود که خیلی خیلی دوست داشتم. من خوشمزه ترین چایش برام چای روسلا بود و قهوه هم از همه همین پیپیه رو بیشتر دوست داشتم. ولی خب میگن که بیشترین تاثیر رو روی طعمش همون پروسه پردازش و تفت دادن و ایناش داره تا اون هضم و دفع. واسه همین نمیدونم این که انقدر خوشمزه است به خاطر هضم و دفع یا به خاطر اینه که این همه بعدش زحمت کشیدن براش. چقدر تلخ بود. من الان یک کوچولوشو خوردم، خیلی تلخه. ولی طعمش داره، خوش طعمه. اصلا فکر نمی‌کردم انقدر خوش طعمه. ساده آوردن. تلخ ولی بازم خوشمزه. جالبه.
ببین اینجا تمام این محصولاتشون رو به صورت 100 گرمی و 200 گرمی میفروشن، ولی قیمتش زیاده. مثلا 100 گرمیاشو 100,000 تا میده برای قهوه، برای چای 100 گرمیاشو میده 80,000 تا. 100,000 تا میشه $6، 80,000 تا میشه $5. من این چای‌ها رو ولی از همش بیشتر دوست داشتم. مگه چای منگوستین یه چیز جالب اینجا چند تا شکلات مختلف هم گذاشته که امتحان کنیم. این شکلات پرتقالی که خیلی خوشمزه بود، ولی یه چیز جالبی که ما دیدیم شکلات تنده بهش میگن چیلی چاکلت. چطور بود؟ قشنگ دهنو میسوزونه. خیلی باحال بود. این قسمتش دقیقاً این جنگلای رین فورسته. بارون هم میاد، درخت‌ها همه سرسبز خیس. اینجا هم دم درش زده که اگه نیاین اینجا رو ببینین هنوز سفرتون به اندازه کافی انجام نشده. خب سواشیم بریم. از اینجا مسیر رو ادامه دادیم به سمت شرق بالی، شهر سلات، که 2 روز توی یکی از محبوب ترین کلبه‌های درختی بالی زندگی کنیم و ماجراهای جدید و باحال این قسمت از بالی رو هم تجربه کنیم. با ما در ولاگ بعد همراه باشید.